میگویند در ماه شریف رمضان سه جوان در یک جای میگذشتند و دیدن یک پیرمرد در یک جای نشسته بود طعام میخورد. روز رمضان بود، طعام میخورد. خب این سه جوان گفتن پیرمرد روزخور، با هم خندیدن، مسخره کردن. بعد یکی از پیشتر آمدن گفتن، یکی از آنها گفت ای پیرمرد که ای بابا، با اشتها در این روز رمضانی ریش را کجا سفید کردید که شرم نداشته طعام میخورید؟ البته در یک کنج نشسته بود اون موسفید. موسفید یک نگاه به آنها کرد و گفت فرزنده من هم روزه دارم. اینها خندیدند، گفتند مگر میشود این طور روزه هم که طعام میخورید؟ موسفید گفت بله روزه دارم، زبانم روزه دار است، کسی رو دشنام نمیدهم، غیبتی کسی نمیکنم، به کسی بد نمیگویم. چشمم روزه دار است، به کسی بد نگاه نمیکنم، به ناموسی کسی نگاه نمیکنم. گوشم روزه دار است، چیزی بد نمیشنوم. پایم روزه دار است، به جای بد نمیروم. دستم روزه دار است، چیزی نمیدزدم یا زیانش به کسی نمیرسد. خلاصه تمام اعضا و اعضای بدن من روزه دارند، فقط اینکه معده ام بیمار است، ممکن نیست که من روزه بگیرم. طبیبان مرا این طور گفتند که نباید من روزه دارم چون نمیتوانم، فقط نتوانستم معده ام را روزه دهم، اما تمام اعضا و اعضای بدنم دیگر روزه دار است. ای کاش میشد همین معده هم را هم روزه میدادم. سپس رو به جوانها کرد و گفت حالا شما هم روزه دارید؟ این سه جوان خوب از مسخره‌ای که کرده بودند، از آن سخن‌هایی که نسبتی موسفید پیرمرد روا داشته بودند خجالت زده بودند. یکی از آنها که کمی ناموسی بیدار داشت، یک وجدانی بیدار داشت، کمی فهمیشی خوب داشت، به موسفید نگاه کرد و گفت پدر جان، متاسفانه ما فقط معده امان روزه دار است. متاسفانه ما مثل یک گاوی هستیم که او رو یا که یک چرپایی که او رو به مجبور در یک جای بستند و نمیتواند چیزی بخورد، آب و علف. اما دیگر همه جای ما روزه خور است. دشنام میدهیم، چیزی بد میشنویم، چیزی بد میگوییم، کاری بد میکنیم، دیگر ها رو میآزاریم، همه کار رو میکنیم به جز خوردن و آشامیدن. فرق ما با شما در این است ای پدر جان. گفت عزیزان، حالا اگر این در جای جوان ها ما می بودیم و اگر آن موسفید از ما می پرسید که آیا شما هم روزه دارید، واقعا اگر اندیشه کنیم ما هم لااقل در همین ماهی تبرک زبان، چشم، گوش، بینی، دست، پای، خلاصه اعضای بدنی خود را از کارهای بد، از چیزهای بد باز داشته ایم. واقعا یکی از فلسفه های رمضان هم این است که ما باید در این مدت، در این چند روزی که در این مهمانی خداوند هستیم، کوشش کنیم خود را از کارهای بد باز داریم. باشد که برای ما عادت شود ما بعد از رمضان هم دیگر بد نگوییم، غیبت نکنیم، یک کس را نیش نزنیم، حق یک کس را نخوریم، یک کس را غیبت نکنیم، دروغ نگوییم، بد نشنویم. فلسفه رمضان یکی از فلسفه‌اش این است که ما را میخواهد در چارچوب انسانیت وارد سازد. اما متاسفانه برای اکثر ما از رمضان تنها همین نخوردن و نآشامیدن، همین قدر ما بهره میگیریم. از فیض و برکات دیگرش که ساختن یک انسان است، قرار است که از ما یک انسانی کامل تر بسازد، ما اصلا بی بهره میمونیم. به امید رسیدن به مقام های بلند انسانیت. در لحظه های دعا ما رو فراموش نکنید. خداوند یار و مددگارتان باشد. خیر عزیزان.